درود و مهر فراوان بر شما. امروز میخوایم این محصول رو که ابزار سکاره از شرکت FNRC هست با هم بررسی کنیم. قبل از باز کردن دستگاه، اگر دستگاه رو دارین و تجربه کار با اون رو داشتین، لطفاً تو کامنت برام بنویسید. حتی یک نظر هم عالیه. حمایت و مشارکت شما هست که سبب میشه از برندهای مختلف ابزارهای جدید رو برای بررسی درخواست کنم. هرچی تعامل شما بیشتر بشه، دسترسی من به محصولات هم بیشتر میشه. این یعنی میتونم دستگاه بیشتری رو بررسی کنم. نقاط ضعف و قوتشون رو به شما نشون بدم. این کار کمک میکنه تا شما راحت‌تر تصمیم بگیرید که آیا باید ابزار رو تهیه کنید یا نه. اگر هنوز مشترک کانال نشدید، لطفاً این کار رو در نظر بگیرید. ادامه مسیر با حضور شما میسر میشه. اگر ایده یا پیشنهادی برای بررسی ابزارها در ویدیوهای آینده دارین، حتما تو بخش نظرات برام بنویسید. ممنونم از حمایت همیشگیتون. خب بریم ببینیم این محصول چیه. این یک دستگاه سکاره است. از برند FNRC مدل 2C53T. هم مولتی متره، هم اسیلوسکوپ، هم فانکشن ژنراتور. جعبش رو باز کنیم ببینیم چه چیزهایی همراه دستگاه هست. خب یک کیف داره به رنگ آبی و مشکی که برند FNRC از این رنگ استفاده میکنه. همیشه داخل محصولات FNRC وجود داره. یه دفترچه راهنما، به زبان چاینا و انگلیسی. یه فراپ هست. کاتتری هستش. 1000 ولت 20 آمپر. نوک سوزنی. تقریبا پراپ های معمولی. برای فانکشن ژنراتور یک کابل شارژ USB، یه راهنمای پراپ های اسیلوسکوپ، دو تا گیره سوسماری برای اسیلوسکوپ، حلقه‌های رنگی برای تشخیص پراپ ها، پیشگوشتی تنظیم و دو تا سر پراپ هم در اینجا داره. پراپ های نرمی داره. 1X 10X. خب در اینجا دیگه چیزی نیست. اینم خود دستگاه. اینا پلاستیک نرمه. یه پایه نگه دارنده داره. تعادل خوبی داره. جای شارژ و اتصال به کامپیوتر. و اینم دکمه هایی که روی دستگاه هست. در اینجا پراپ های مولتی متر قرار میگیره. در قسمت بالا این دوتا برای اسیلوسکوپ، چنل 1 چنل 2 و اینم برای فانکشن ژنراتور. خب بریم دستگاه رو با هم بررسی کنیم. خب اولین کاری که باید انجام بدیم پراپ ها رو رنگ بندی کنیم تا بتونیم راحت تر تشخیص بدیم.
از هر رنگی که دوست دارید استفاده کنید. من از قرمز استفاده میکنم. این پراپ اول در اینجا این حلقه رو داره. حلقه رو اینجا جا میزنم. حالا باید حلقه دوم رو در اینجا. پس این پراپ با رنگ قرمز علامت گذاری شد. این یکی از سبز استفاده میکنم. پس الان تشخیص پراپ ها برای ما راحت میشه. در اینجا یک خازن متغیر هست برای تنظیم پراپ ها که این پیشگوشتی رو برای اون استفاده میکنیم. اگر پیشگوشتی فلزی باشه تنظیمش کمی سخته. به خاطر همین فقط نوک فلزی داره برای چرخوندن این خازن. بقیهش پلاستیکی. خب بس این از تنظیم پراپ ها. خب دستگاه سه‌کاره FNRC مدل 2C53T. اول میخوام یک بررسی اجمالی روی دستگاه انجام بدم و بعد اونو با این اوون که اینم یک دستگاه سه‌کاره هست مقایسه کنم. پس بریم دستگاه رو روشن کنیم. دکمه پاور رو فشار میدم و نگه میدارم. اولین صفحه‌ای که میاد نوشته به زبان چاینا یا انگلیسی. و روی این دکمه میزنم. اولین تنظیمی که به من نشون میده اسیلوسکوپه. روی این دکمه میزنم. نوشته سیگنال جنریتور، ستینگ، مولتیمتر، اسیلوسکوپ. روی ستینگ دکمه تایید رو میزنم. در اینجا نوشته لنگویج، انگلیسی. گزینه دوم نوشته ساند، با این میام پایین. در اینجا میتونیم صدا و نور صفحه رو تنظیم کنیم. رو دکمه وسط میزنم. وارد شد. با این دکمه در اینجا نگه میدارم. میام پایین. نور صفحه که ترجیح میدم بیشترش کنم. رو دکمه منو میزنم. خارج میشم. با این دکمه میام پایین. در اینجا نوشته استارت آپ و بوت. شروع برنامه با چی باشه؟ ناون. روی مولتیمتر، اسیلوسکوپ و سیگنال جنراتور. روی ناون هستم. یه بار دیگه میام اینجا. نوشته آتو شات داون. خاموش بشه یا نه؟ روی آف هست. بعد از 15 دقیقه، 30 دقیقه و 1 ساعت. میام پایین. USB شیرینگ برای اتصال به کامپیوتر. دکمه وسط رو میزنم. یک بار دیگه میزنم. کابل USB باید متصل باشه. دوباره رو این دکمه میزنم. برمیگرده به قبل. رو دکمه منو میزنم. حالا رو این دکمه About ورژن نرم افزار 1.0.7. مدلم نوشته 2C53T. شرکت FNRC. یکی دیگه میزنم. در اینجا رسیدیم به فکتوری ریست. میخواید برنامه از اول اجرا بشه یا بازگشت؟ روی این دکمه میزنم. ریترن بازگشته. بالا فکتوری ریست هست. یعنی اگه دکمه تایید رو بزنم نرم افزار ریست میشه. رو منو میزنم. دوباره برمیگردم بالا. روی زبان. حالا برای اینکه از ستینگ خارج بشم دکمه منو رو نگه میدارم. پس این از تنظیمات ستینگ. برای اینکه بتونم دستگاه رو خاموش کنم دکمه پاور رو یه بار میزنم. دستگاه خاموش میشه. دوباره پاور رو فشار میدم و نگه میدارم. دستگاه روشن میشه. الان در حالت انتخاب هستیم. شارژ دستگاه تموم شده بود. من شارژر رو بهش متصل کردم. به کمک فانکشن ژنراتور 2 تا سیگنالم وارد دستگاه کردم. اول این گزینه‌ها رو بررسی کنیم. نوشته Move, Select, Trigger و پارامتر. اگر دکمه اول رو فشار بدم و نگه دارم حالت مولتیمتر نشون داده میشه. مولتیمتر در حالت خودکار هستش. میتونه مقاومت، ولتاژ AC، DC و تست بوق یا اون پیوستگی رو باهاش تست کنیم. در حالت آتو کمی زمان بیشتره. بهتر از حالت دستی استفاده کنیم. اگه 2 تا پراپا رو به هم بزنم مقدار اوم رو نشون میده و بعدا صدای بوق میاد. حالا رو این دکمه میزنم. در اینجا نوشت ولتاژ DC ولتاژ. حالا رو این دکمه میزنم. شد AC. دوباره رو این دکمه میزنم. رفت رو تست دیود و تست بوق.
تست کنیم. الان سرعت بیشتری داره. دوباره رو این دکمه میزنم، رفت رو تست دیود. تست ها رو بعدا انجام میدم. رو این دکمه میزنم، تست او، خازن، درجه حرارت سانتیگراد. اگر رو دکمه موو بزنم شد فارنهایت. میلی آمپر. رو دکمه موو میزنم، در اینجا نوشته دی سی، حالا شد ای سی. دوباره این دکمه میزنم، رفت رو حالت آمپر. ای سی دی سی. اینجا می نویسم. تو هر وضعیتی که باشید رو دکمه آتو بزنید، برمیگرده رو حالت خودکار. در اینجا دوباره این دکمه رو میزنم، در اینجا ماکسیموم، اصلی و مینیموم رو میده. در بعضی از گزینه‌ها گزینه اوریج یا میانگین رو میده. دوباره دکمه اتو میزنم. حالا دکمه دوم رو فشار میدم، نگه میدارم، رفت رو حالت اسیلوسکوپ. دکمه سوم رو فشار میدم، نگه میدارم، رفت رو حالت فانکشن ژنراتور. حالا که اینجا هستیم همین بخش رو براتون بگم. این بخش سیگنال ژنراتوره که میتونه برای ما سیگنال تولید کنه. سیگنال های مختلف رو در اینجا نوشته و در اینجا شکل موج رو داره نشون میده. وقتی سبز هست یعنی خروجی فعاله. ما میتونیم خروجی رو غیر فعال کنیم. دکمه وسط فشار میدم و نگه میدارم. رنگ سبز از بین رفت، اینجا قرمز شد و نشون میده که خروجی غیر فعاله. دوباره فشار میدم، فعال شد. روی این دکمه میزنم، شکل موجای مختلف داره. دوباره میرم بالا، مثلا شکل موج مربعی. حالا برای اینکه بتونم تنظیمات رو تغییر بدم یه بار رو این دکمه میزنم. در اینجا فرکانس که از 1 تا 50 کیلوهرتز، دیوتی سایکل که تا 100% میتونیم بالا ببریم و امپلیتیود که همون ولتاژ. یه بار دیگه روی این میزنم، انتخاب شد. میتونم بیام اینور، فرکانس رو تغییر بدم. یه بار دیگه روی این میزنم، حالا میام پایین. دیوتی سایکل. یک بار دیگه میزنم، الان شد 57%. یه بار دیگه میزنم، حالا میام پایین. اینم ولتاژ. یک بار دیگه میزنم، تا 3 ولت بیشتر نمیشه. الان 1 ولت و 3 ولت. دوباره این دکمه میزنم، حالا برای برگشت رو دکمه منو میزنم. خروجی رو بعدا روی یک اسیلوسکوپ دیگه به شما نشون میدم. حالا میخوایم وارد اسیلوسکوپ بشیم. دکمه سلکت رو فشار میدم و نگه میدارم. در اینجا دو تا شکل موج رو میبینیم، شکل موج زرد رنگ و شکل موج آبی رنگ. به این علامت ها دقت بفرمایید، هر کدوم یک رنگ خاص داره. رو تنظیمات اینا رو بهتون میگم. اگه دکمه پارامتر رو فشار بدم، وارد بخش تنظیمات میشیم. یه بار دیگه بزنم، برمیگرده حالت اول. حالا اگه فشار بدم نگه دارم، پارامترها حذف میشن. یک بار دیگه پارامترها برمیگردن. دکمه منو رو میزنم، وارد بخش تنظیمات میشیم. در اینجا گزینه‌ها دیده میشن و اینم تنظیماتشه. الان در حالت دیسپلی مود هستیم. YT و XY مربوط به نمایش اسیلوسکوپ است. من حالت XY رو در منحنی‌های لیساژ رو قبلا براتون گفتم. اگه یه بار رو این دکمه بزنم میتونم حالت‌ها رو انتخاب کنم. رو دکمه منو میزنم، برمیگرده. حالا گزینه بعدی. گزینه دوم کرسر یا مکان نماه X1 X2 Y1 Y2 افقی و عمودی. گزینه بعدی پارامترهایی که باید نمایش داده بشه. در اینجا زده A1 A off، یعنی همه پارامترها خاموش یا روشن. کانال 1 کانال 2. تو همین حالت دکمه وسط رو میزنم، کانال 2 کانال 1. حالا برای انتخاب گزینه‌ها یکی دیگه میزنم. در اینجا نوشته A on، فشار میدم، همه روشن میشن. حالا میرم بعدی، آف، همه رو خاموش میکنه. حالا میام ولتاژ پیک تو پیک رو انتخاب میکنم و فرکانس. خب رو دکمه منیو میزنم، حالا روی این دکمه
میام تو تنظیمات کانال ها، نوشته کانال 1 روشن باشه، پراپ روی X1 یا X10 باشه، کوپلینگ AC و DC و اینم FFT. باید رو پراپ اسیلوسکوپ تنظیم کنیم که X1 هست یا X10 و اینجا باید تنظیم بشه. اگه کوپلینگ تو حالت AC باشه دیگه ولتاژ DC به همراه سیگنال نشون داده نمیشه. این مربوط به کانال 2 پایینی تریگر هست. 3 تا گزینه در اینجاست. حالت مود هست، لبه و انتخاب کانال. در اینجا میزنم حالت سینگل و حالت نورمال. این هم حالت اتو. روی دکمه منو میزنم. این گزینه مربوط به پایداری شکل موجه. امکان همپوشانی رو برای تشخیص تفاوت‌های جزئی برای ما فراهم میکنه. یکی دیگه برم پایین. این مربوط به ریاضیاته. خب دیگه گزینه‌ای نداره. منو رو میزنم تا برگردم. حالا بریم رو تنظیمات تریگر. دقت بفرمایید دوباره برگشت تو همون تنظیمات اسیلوسکوپ روی تریگر. در اینجا مهمه که ما تریگر رو چه کانالی انتخاب کنیم، چون اگر کانال درست انتخاب نشه شکل موج حرکت میکنه. دوباره منو رو میزنم برگردم. الان شکل موج کمی میلرزه. دقت بفرمایید اینجا نوشته V و جلوش نوشته H یعنی ولتاژ. رو دکمه موو میزنم. V به رنگ آبی در اومد یعنی برای این کانال. دقت بفرمایید. حالا یه بار دیگه رو دکمه موو میزنم. حالا رنگ این وی شد زرد یعنی این کانال. حالا رو دکمه سلکت میزنم. رنگ زرد به صورت فلش، منظورش اینه. شکل موج بالایی رو حرکت میدم. دوباره سلکت رو میزنم. رنگ سبز شد اینجا. دقت بفرمایید تریگر داره تنظیم میشه. حالا تو همین حالت رو دکمه آتو میزنم. در اینجا اسیلوسکوپ به طور خودکار داره شکل موج رو بر من پیدا میکنه. رو دکمه تریگر میزنم. دقت بفرمایید تریگر رو چنل وان هستش. دکمه منو رو میزنم و برمیگردم. حالا اگه بخوام شکل موج ها رو سیو کنم یه بار رو دکمه سیو میزنم. یه بار دیگه سیو. حالا دکمه سیو رو نگه میدارم. اینا شکل موج هایی که من سیو کردم. با این حرکت میکنم. رو چهارمی هستم. دکمه وسط رو فشار میدم. این عکس سیو شده است. حالا اگه دکمه پارامتر بزنم برمیگرده به لیست عکس ها. یه بار دیگه میزنم برمیگرده به حالت اسیلوسکوپ. حالا رو دکمه چنل وان میزنم. همون تنظیمات برای کانال 1. رو چنل 2 میزنم. همون تنظیمات برای کانال 2. دکمه منو رو میزنم. دوباره برمیگرده حالت اسیلوسکوپ. خب حالا بریم بخش مولتی متر رو بررسی کنیم. رو حالت مولتی متر هستم. در حالت آتو قرار میگیره. تست رو با این انجام میدم، با دستگاه اوون هم انجام میدم. اول یک دیود رو تست کنیم. 678. حالا با این تست کنیم. 632. حالا این مقاومت رو تست بگیرم. این در حالت آتو هست. 1/62 بوق میزنه. حالا این دستگاه حدوداً 1 کنیم. خب حالا بریم حالت دستی. رو این دکمه میزنم. رو ولتاژ، تست بوق و تست دیود. دکمه مود رو میزنم. رفت تست دیود. دوباره این دیود اندازه میگیرم. 629 LED ها 248 229. حالا در این دستگاه $633 در اینجا چیزی نشون نمیده. در اینجا هم چیزی نشون نمیده. بریم تست مقاومت.
100 اوم رو داره نشون میده. 99.76. تست خازن اول 10 نانو، خازن دوم 94. سرعت خوبی داره. حالا این دستگاه 993 92. خب هر دو تا دستگاه عملکرد خوبی داشتن. کمی مقدار متفاوت بود که من فکر میکنم مربوط به پروب ها بشه. حالا به عنوان آخرین تست ولتاژ میخوام انجام بدم. رو دکمه آتو میزنم، پراپ ها رو متصل میکنم. منبع تغذیه رو 5 ولته، 4.98. ولتاژ افزایش میدم. 6 ولت، 7 ولت، 8 ولت، 9 ولت. قطع میکنم، روی این دکمه میزنم در حالت ولتاژ. حالا انتخاب میکنم 8.96. ولتاژ سریع بالا میبرم. در اینجا سرعت بهتری داره. سی و 1 ولت. کاهش میدم. اگر بخوام برم تو حالت AC با دکمه مود رو بزنم. منبع تغذیه متصله و 0 ولت نشون میده. خب اینم از بررسی دستگاه سکاره FNRC. لینک خرید مستقیم رو در بخش توضیحات میذارم. اگه داخل ایران تشریف دارید باید از وبسایت‌های داخلی این دستگاه رو تهیه کنید. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.